باشید. یکی از بحث‌های خیلی مهم برای ما دونستن تاریخه، چرا که اگه دقت کردید تمام کشورهای استبدادی، انقلاب‌ها، همه اینها شروع میکنن تاریخ رو بررسی میکنن که برای خودشون مشروعیت درست بکنن، الهام بخشی درست بکنن. شما الان جمهوری اسلامی نگاه بکن، همون انقلابی که انجام داد و هم الان حرفایی که میزنه برای حفظ خودش همگی مبتنی بر تاریخن. چیز غیر از این نیست. انقلاب‌های دیگه هم همینطوره. وقتی میخواد انقلاب انجام بشه مدام افراد برمیگردن اون گذشته خودشون رو بررسی میکنن که هم ازش درس بگیرن، هم انگیزه یک انقلاب میشه این چیزا که تو بفهمی بر تو چه گذشته. حالا به علاوه این موضوع که بخشی از گفتمانهای لازم برای جنبش‌های اجتماعی گذشته رو در خودش داره، علاوه بر اون راهکار هم توی همین جنبش هست. حالا این امروز که من میخوام بخشی از مقدمه انقلاب مشروطه رو بگم بدون اینکه به انقلاب مشروطه وارد بشم، چون جلسه بعدی به انقلاب مشروطه وارد میشم، الان میخوام مقدمه‌ش رو بگم. یعنی ما تو چه وضعیتی بودیم که بعد انقلاب مشروطه شد. یعنی این اتاق قبل از حوادث انقلاب مشروطه است، میخواد دوره قاجار رو بررسی بکنه. خود اون انقلاب مشروطه رو بدون فهمیدن مقدمش که تو دوره قاجاره نمیشه فهمید. من همیشه قبلا گفته بودم که به نظر من بررسی و صحبت کردن در مورد سیاست امروز ایران بدون اینکه حداقل از قاجار شروع بکنی مقدمه انقلاب مشروطه اصلا شدنی نیست. نمیتونی بفهمی دقیقاً داره چه اتفاقی میفته بدون دونستن این سیر مراحل تاریخی. و متاسفانه مدام هم در مورد این مسئله یا دروغ گفته میشه یا افسانه سازی میشه. خیلی عجیبه یه همچین چیزی که تاریخی که مکتوب مطالعه شده است در موردش دروغ میگن، در موردش تحریف میکنن، در موردش بزهکاری میکنن. اصلا بزهکاری این، مثلا شما اگه نگاه بکنی به طیف چیزی که مرسوم هستن به نام تندروهای پادشاهی خواه، اینها اصلا از اندازه بیرونه میزان دروغی که نسبت به تاریخ ایران گفتن. همینطور آخوندا، همین آخوندایی که الان سر کارن، یعنی کسایی که تریبونای اصلی رو دارن، میزان دروغگوییشون شگفت‌آور. البته خیلی هم شگفت‌آور نیست، همه همین کارو میکنن. شما مثلا بری نگاه بکنی هیتلر چیکار کرده، بقیه دیکتاتورها چیکار کردن. نظام استبداد همیشه دنبال چیه؟ باز تولید یا خلق تاریخ، اون ورژن به درد بخور خودش، اون تاریخی که به درد خودش میخوره. مثلا میرزا کوچک خان رو اینا بهش چی میگن؟ بهش میگن بی شرف تجزیه طلب. بعد تاریخ رو میخونی میبینی از نیروهای خیلی قابل دفاع تاریخ و سمت مردم ایستاده بوده و اون جمهوری هم که درست کرده به نام شوروی که در اون قسمت از ایران باشه، اون در واقع مقدمه‌ای بوده که بقیه ایران رو هم آزاد بکنه. حالا این بحثا چجوری میشه که یه نقطه ما بالاخره متوجه بشیم راست چیه دروغ چیه؟ من به نظرم هیچ راهی نیست به جز پژوهشگران مستقل. من یه اتاقی داشتم هفته قبل همین موقع که زندگی محمد رو و جنبش انقلابی عربستان که توسط ایشون انجام شد رو بررسی کردم. از کجا اینا رو آوردم؟ 2-3 تا سورس بود که توی کانال تلگرام خودم گذاشتم. 2-3 تا کتاب هستش که توسط پژوهشگران مستقل نوشته شده. میرن اونا دیگه شغلشون همین کاراست دیگه. مسائل باستانشناسی، مطالعات تطبیقی، دود چراغ خوردن و اینا تو این دانشکده‌های علوم سیاسی و شرق شناسی و اینا کارشون اینه. و رو دست هم مقاله می‌نویسن و شواهد همدیگه رو رد یا تایید یا تقویت میکنن و حاصل این قلم فرسایی های پژوهشی یه نون آبی برای اون دانشگاه میشه، یه شهرتی برای اون دانشگاه میشه و برای ما هم میشه استفاده کرد از این پژوهش های مستقل. یعنی این بحثا بایستی توسط افرادی که رگ گردنی نیستن، تو محیط های کاملا متکی بر پژوهش و شواهد و با زمان بسیار زیاد، چون این کارا خیلی زمان میبره اسناد و اینا رو بیاری و مقابله بکنی و دروغ از راست بکشی بیرون. مثلا یکی از شخصیت‌ها تو طول تاریخ که امروز هم بهش بررسی میکنیم یا آقایی هست به نام سید جمال اسدآبادی. این آقا اصلا یه شخصیت عجیبی داره، بسیار دروغگو و مزور، هر جا میرفته خودش رو به یه چیزی معرفی میکنه تا بالاخره 2 تا تاریخدان بعد از پژوهش‌های خیلی زیاد شخصیت این آقا رو در میارن که واقعا چه بوده در پس این موجود. یعنی خود این شخصیت‌های تاریخی هم که میخوای بررسی بکنی آدمای راستگویی که نبودن.
بسیاریشون هم نبودن یعنی مثلا انسان یک موجود پلشتیه، برده منافعشه، برای منافع خودش همه کاری کرده در طول تاریخ، چه در قدرت باشی چه در اپوزیسیون باشی، برای منافع خودت پلشتی زیاد میکنی. بنابراین اینا یه جور شغله که شما برید تاریخ و سر رو از ناصر در بیاری، دروغ و راست رو مشخص بکنی. دوباره مثل اتاق قبلی که منابع خودم رو ارائه دادم، الان تو کانال تلگرام من اگر برید منابع این اتاق هست. 2 کتاب از دانشگاه کمبریج. برای کتاب اول متن کامل 1000 صفحه‌ایش رو گذاشتم توی کانال تلگرامم. این از بهترین منابع برای تاریخ ایرانه. کتاب دانشگاه کمبریج فوق العاده درخشان، متن کاملش هست. بذارید صفحاتم بذارمش بالا سرم که آخه من هر وقت این اتاقا رو بذارم، این فلاسفه و علما این اتاق مدام میگن منبع چیه. هر چقدر ما توضیح بدیم منبع چیه، دوباره میگن منبع چیه. حالا ببینید دیگه، الان کسایی که تو اتاق هستید، من وقتی شروع کردم این حرفا رو بزنم، افراد مدام میان و میگن که منابع تو از کجا میاری. بنابراین منبع اصلی من کتاب 1000 صفحه‌ای دانشگاه کمبریج که الان بالا سرم دارید میبینید، که اگه برید تو کانال تلگرام متن کاملش دم دست شما هم هست. و حتی اگه انگلیسی بلد نیستید، با عملیات مقدس کپی بیس در چت جی پی تی شما هم میتونید راستی آزمایی کنید. یعنی حرفایی که من میزنم رو میتونید از متن کامل کتاب کمبریج کپی پیست بکنید در چت جی پی تی و راستی آزمایی بکنید حرفایی که من دارم میزنم رو. کتاب اول این جلد 7 از تاریخ کمبریج هست در مورد ایران. 7 جلد کتاب نوشته که هر جلدش مثلا این جلدش 1162 صفحه است. این یک جلدش که جلد آخره که به تاریخ معاصر میرسه 1162 صفحه است که من بخشای بزرگی از این کتاب رو امروز میخونم در مورد تاریخ مشروطه. و تعداد نویسنده ها هم خیلی در واقع زیاده. اینها یک نویسنده نداره که تو صفحه اول کتاب میتونید ببینید. بعد ویراستار، 2 ویراستار داره و اینا رو همه رو نوشته. ویراستارش یه دونه است، پیتر اوری، این ویراستارشه. حالا این یک کتاب که یک نویسنده نداره بلکه مجموعه ای از نویسندگان. دانشگاه کمبریج هم که میدونید دیگه، تو دانشگاه‌های جهان مثلا یه رنکش من دفعه آخر ناکم 4م، دانشگاه 4م جهانه. پژوهشگرانی که شغلشون اینه میشینن تاریخ کشورها رو بررسی میکنن، برای اونا هم شغلشون اون آب داره و همینی که اعتبار دانشگاهشونه، بیزینسشون اینه که مطالب با کیفیت پژوهشی بدن بیرون. این شغلشونه و تو این شغل موفق بودن. چرا موفق بودن؟ اینا تونه آکادمیک رو در جهان به دست بیارن. الان من کتابی که در مورد تاریخ ایران هست و بالا براتون گذاشتم. این یک کتاب. کتاب دوم هم که میخونم بازم توی کانال تلگرامی بالا سرم گذاشتم، اون هم از دانشگاه کمبریجه. کتاب دوم از دانشگاه کمبریج هست. عنوان کتاب رو براتون میخونم. نوشته که یک بررسی اجتماعی سیاسی از تاریخ ایران از ابتدای قاجار. این کتاب عرض کردم که انتشار دانشگاه کمبریج است، ولی اینکه کی این کتاب رو نوشته، یکی از اساتید دانشگاه سوربن اینو نوشته. دانشگاه سوربن هم که میدونید دیگه برجسته‌ترین دانشگاه دنیا و فرانسه، و یک آدم ایران شناس، یک آدم شرق شناس که استاد دانشگاه سوربن هست. ایشون یک کتابی در مورد ایران می‌نویسه که من بخشای بزرگی از این کتاب رو هم میخونم. پس قبل از اینکه من هر گونه صحبتی بکنم، هر 2 منبع خودم رو توی کانال تلگرامم گذاشتم. اینکه چرا اینا منابع خوبی هستن رو توضیح دادم و اکثر قاطع صحبت‌هایی که تو فضای سیاسی ایران هم هست مبتنی بر پدرسوختگری و شارلاتانیزمه از تمام جناح‌ها که من نگاه میکنم. یعنی هر زمان بری منابع اصلی تکست بوک ها رو توسط آدمای مستقل، پژوهشگرایی که آبروشون برای اینه که حرف درست بزنن، مبتنی بر سند بزنن، وقتی اونا رو بررسی میکنی میبینی حرفایی که تو سیاست ایران زده میشه واقعا چرکالود و ننگالوده در مورد تاریخ معاصر ایران. این حرف عجیبیه دیگه ولی واقعیت داره. الان مطالبی رو تو این اتاق میگم، منابع هم من بالا سرم پست کردم گذاشتم. شما میتونی تو اون کتاب 1000 صفحه‌ای کنترل F4 رو بزنی، نمیدونم کلید جستجو رو کامپیوتر شما چیه، بالاخره کلید کنترل F فکر می‌کنم اکثر کامپیوترها باشه، کنترل F رو بزنی، اون حرفایی که من میزنم رو سرچ بکنی در متن کتاب، نیاز نیست 1000 صفحه رو بخونی. کنترل F رو میزنی، مثلا من صحبت میکنم در مورد چه میدونم آقای مشیرالدوله، میزنی اونجا جمله مربوطه رو پیدا میکنه، اونو کپی پیست میکنی تو چت جی پی تی، بهش میگی ترنسلیت تو فارسی، تموم شد. بعدش هم میری پایین کتاب، تعداد انبوه اسنادی که اینها دیدن
رو میتونی ببینی که چه اسنادی رو اینها مبنای پژوهش خودشون قرار دادن که یک پژوهش بسیار جامعی از منابع مختلف، از جمله منابعی که به تدریج توسط سیستم‌های اطلاعاتی و دولت‌ها به تدریج اینها از طبقه بندی خارج شده. بنابراین افرادی که اهل خرد هستن میشینن و منابع مختلف رو میبینن و از دل اونها اصلا تعداد صفحاتی که منابع رو نوشته، بذار به شما بگم چند صفحه فقط منبعاشو نوشته: 1 2 3 83 صفحه فقط لیست منابع کتابه. کتاب رو هم عین 1100 صفحه شو بالا سرم گذاشتم 83 صفحه فقط عنوان منابعی که اینها دیدنه. حالا شما ترجیح میدی مزخرفاتی که حسن تقی جعفر در مورد مثلا رضا شاه میگه رو باور کنی یا اینجور کتابا رو باور بکنی؟ کدومش ترجیح شخصی شما چیه؟ یا رگ گردنی بشی؟ اینا انتخاب دیگه، اینا انتخابه. ببین افرادی که در مورد تاریخ دروغ میگن، اینها پلشترین موجوداتی هستن که میتونی تصور بکنی. راجع به همه چی اینها دروغ خواهند گفت. مثلا کسی که در مورد اقدامات رضا شاه در بریگاد قزاق دروغ میگه، برکشیدنش توسط ژنرال آیرونساید دروغ میگه، بودنش در ارتش مزدور قزاق که ابزار دست روسیه است و آزادیخواهان رو کشتن دروغ میگه و به اینها میگه ملی، یعنی افرادی که در ارتش مزدوران. اینا رو همه رو من میخونم. اینا دیگه پدیده‌های پنهان نیستن. بعد از اینکه اسناد از طبقه‌بندی خارج شده، نشستن هم اسنادی که از روسیه است، هم از انگلستان، جاهای مختلف، آرشیواشون اومده بیرون. پژوهشگران خوراکشون اینه هر وقت این اسناد میاد بیرون میپرن روی این اسناد، شیرجه میزنن، بررسی میکنن، مقاله مینویسن، آپدیت میکنن، تئوری پردازی میکنن، فکتا رو دست به دست میکنن. کسی که اینا دیگه بزهکارترین اکثریت قاطع کنشگران ایرانی همینطوریه و در تاریخ همه کشورها هم همینه ها. یعنی تاریخ رو خلق میکنن با پدر سوختگری که اون منافع و اجندای سیاسیشون رو پیش ببرن. تقریبا تمام سیاسیون این کارو میکنن، اون ورژنی از تاریخ رو که به نفعشونه رو خلق میکنن. بنابراین این مسئله از جهات مختلفی مهمه. اولا ما باید گذشتمون رو بدونیم که بخوایم آینده‌ای داشته باشیم. ملتی گذشته‌شو یادش رفته هیچ آینده‌ای هم نخواهد داشت. ولی وای به اون گذشته‌ای که با دروغ داره تولید میشه، که اکثر اوقات اینطوریه. وقتی گذشته ها رو میشنوی درش پر از پلشتی دروغ میبندن به تاریخ و هر کدوم از ما وظیفه‌مون این بوده که حقیقت رو بدونیم. و این سنگ محک بزرگ، یعنی شما به محض این که دیدی کسی داره به تاریخ دروغ میبنده، دیگه میتونه خیال راحت باشه که این آدمی که تا سر کوچه هم باش نری به نفعته. فردا خود شما رو هم هر بلایی سرت بیارن بهش دروغ میبنده. به اون مثلا فکر کن فردا، مثلا شما فکر کن الان منو کسی میکشه، فردا این پدیده شده تاریخ، در گذشته اتفاق افتاده دیگه تاریخه. یکی میاد میگه مثلا یه موضوع کمتر بهتر. اینه کسی که به تاریخ دروغ میبنده بزهکاریش در این حده. حالا البته افراد خیلی زیادی ناشی از جهل و عوام زدگی به دهن 4 تا شارلاتان نگاه میکنن. یعنی اونا این تاریخ رو خلق نکردن، یه ابر شارلاتان اونجا هست دروغ میگه، ولی اینا دوست دارن که اون دروغا رو بشنون. اون دروغا بهشون حال میده. مثلا شما فکر کنید من یک آدم شاه پرستیم، بعد شما میبری به تاریخ جنبش مشروطه دروغ میبندی، یه جوری تفسیر میکنی به نفع شاهان میشه. من میگم ای جون من، اینطوری میره جلو. یعنی خود من که اون دروغ رو خلق نکردم، ولی من چون در یک وضعیت ترجیحات خاص سیاسی هستم، وقتی که اون دروغ گفته میشه میگم همین ای درسته. بعد مثلا پژوهش دانشگاه کمبریج رو میاری 93 صفحه رفرنسه، میگه یه لگد بزن زیرش، دریوری گفتم، همین سادگی. بعد میگم چرا دانشگاه کمبریج دانشگاه 4م جهانه؟ میگه اونم چیزه، اونم بزن زیرش. بعد میگم مثلا برو دانشگاه هاروارد هم نگاه کن، همیناست که سند دیگه، فکته. میگه اونم آشغاله. بعد ته کاسه میبینی حسن تقی جعفر شارلاتان بزرگ، او خوبه. یه دلقه که به تمام معنا اینو درست تشخیص میده طرف. بعدش هم میگه آقا ما چرا جلو نمیریم؟ آقا مگه با دروغ میشه جلو رفت؟ به فرض که جلو بری، مگه غیر تو چاه میری؟ شما وقتی با دروغ بری جلو، مگه مقصدی به جز چاه داری؟ این وضعیت ما. بنابراین خوندن این کتاب ها از چه نظر برای ما مهمه؟ یک، ما میدونیم هر گفتمان انقلابی که به تغییر منجر میشه
گذشته ما بخشی از اون، یعنی کسی که گذشته رو درست نفهمه نمیتونه هیچ گفتمان انقلابی در ایران امروز درست بکنه. پس یکیش اینه. دوم، افسانه ها و دروغ ها رو از دلش بکشیم بیرون که نیروهای موجود رو بشناسیم. وقتی شما اینا رو دونستی، وقتی یک نیروی مثلا اومد گفت رضا شاه یک نیروی ملیه، شما متوجه میشی ای داد بر من، این آقا که اصلا خائن به تاریخه، اصلا انگار شرفی نداره. چطور ممکنه یک فردی که در ارتش مزدور قزاق بوده آزادی خواهان رو کشته، تو به اون بگی ملی، میرزا کوچک‌خان رو بگی پدرسگ مثلا وابسته به شوروی؟ الان براتون میخونم مثلا تاریخ میرزا کوچک‌خان، تجزیه طلب وابسته به شوروی. یعنی نیرویی که ریشش تو مردمه، دلسوز، جونش رو گذاشته مرده، او بهش فوش میدی. اون نیروی وابسته به خارجی که زده آزادی خواهان رو کشه، دستاوردهای مشروطه رو نابود کرد، تو نمیبری بالا. این آدم در فردا تک تک ما رو ذبح میکنه، میگه یه مزدور کمتر بهتر، یه پشه کمتر بهتر. یعنی وقتی که شما تاریخو میخونید دلیلش اینه که تاریخ سنگ محکه، ولی دوباره خیلی مهمه که چی؟ تاریخ درست رو بخونی، تاریخی که توسط کارهای تحقیقی گسترده انجام شده و فکت‌های مورد توافق اندیشمندان اون حوزه است. و تئوری توطئه هم بذاری کنار، مثلا فکر بکنی دانشگاه هاروارد و کمبریج نشستن اونجا چراغا رو مثلا خاموش کردن یا نیمه روشن کردن، دارن توطئه میکنن، دروغ مینویسن. از این جهل فاجعه بار که خیلیش هم تو دی ان ای ما یه جورایی تزریق شده توسط این آخوند شیعه. آخوند شیعه به خاطر این به ما حاکم بوده دیگه، ما رو به اون دروغ گفته. درسته که در سیاست مداران انگلیسی پر از پدرسوختگیه، در سیاست مداران آمریکایی امروز پر از پدرسوختگیه، ولی ارتباطی با نهاد دانشگاه نداره که بر اساس کارهای پژوهشی سند گذاشته اونجا، 4 تا اندیشمند نشستن رو دست هم مقاله نوشتن. اینا رو با هم فرقش باید روزی ما بفهمیم. بله من خودم به بی بی سی توهین میکنم، به نظرم اصل بی‌شرفی ان اینها در سیاست ایران، ولی چه ربطی به دانشگاه کمبریج داره؟ اون یک نهاد سیاست ورزی مبتنی بر پدرسوختگری و منافع دولت بریتانیا. این یک دانشگاهیه که اندیشمندان میشینن کاملا اوپن مسائلشون رو مطرح میکنن، سندا رو میذارن رو دست هم مقاله می‌نویسن. اینا رو باید از هم متمایز بکنیم. بنابراین من دیگه طولانی نکنم در مورد منابع. پس هر دو منبع بالا سر هم هستن. در تمام طول اتاق بحثایی که مطرح میکنم از همینا میاد. امیدوارم که تو منابع دیگه چالشی و مطلب خاصی وجود نداشته باشه.